این قبر سنگا واقعا قدیمیه. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. در ادامه ویدیو قبلی و سفر و بازدید از استان خوزستان، امروز اومدم روی پل کابلی لالی که روی دریاچه سد گتوند این پل زده شده و منظره خیلی زیبایی داره، دیدنش هم واقعا جذابه. این پل در سال 1390 به بهره برداری رسیده و جایگزین پل دیگری شده که با آبگیری دریاچه سد گتوند به زیر آب رفته. پل قدیمی در سال 1329 بر روی رودخانه کارون و در 3 کیلومتری پل فعلی برای اتصال دو شهر لالی و مسجد سلیمان ساخته شده بوده. پلی که در حال حاضر وجود داره بزرگترین پل کابلی ایرانه و دارای 2 دهانه جانبی به طول 102 متر، دهانه مرکزی 256 متر و طول کلی 460 متره. عرض این پل 13.5 متره و در دو طرف پل 2 معبر به عرض 2 متر برای عبور لوله‌های نفت و گاز تعبیه شده. این پل در کنفرانس بین المللی پل در سال 1393 به عنوان پل برگزیده کشور انتخاب شده. بعد از بازدید از پل کابلی لالی به سمت دسفول حرکت کردم و به دژ محمد علی خان بختیاری یا دژ سردشت در 65 کیلومتری شمال دسفول رفتم. دژ محمد علی خان چهارلنگ بختیاری در شهرستان دسفول، بخش سردشت خوزستان و 65 کیلومتری شمال دسفول واقع شده. ارتفاع قله اون 1550 متره. دژ محمد علی خان یا دژ سردشت در سال 1232 محل مبارزات محمد علی خان اول و محمود صالح چهارلنگ بختیاری علیه ظلم‌های خانلر میرزا احتشام الدوله حاکم وقت لرستان و خوزستان و پسرش ابراهیم میرزا در حکومت قاجار بوده. علت نامگذاری این دژ به دژ محمد علی خان بختیاری هم به همین علته. به گفته راهنمایان محلی، دیوارهای بسیار بلند این کوه و دسترسی سخت به قله اون منجر به خلق یک دژ طبیعی شده که در گذشته از اون به عنوان یک پناهگاه یا بنای نظامی استفاده می شده. همچنین گفته میشه که بنای قلعه مانند در گذشته بر فراز اون وجود داشته. دوستان، داغی آبشار رو از اینجا ببینید. رد داغی آبشاره که وقتی بارندگی بشه اونجا آب جاری میشه و یه آبشار خیلی زیبایی به وجود میاد. دقیقا وسط تصویر. ببینید از ماشین چقدر دور شدم. ماشین رو ببینید، از اونجا پیاده اومدم تا اینجا. من تا پیش اون آبشار رفتم و دیگه بالاتر از اون نمیرم. خیلی هم نزدیک شدم به دژ. هیچ کس هم تا اینجا من ندیدم بیاد از بین این مسافرایی که الان اینجا. دوستان، باید با دژ محمد علی خان خداحافظی کنیم. آخرین تصویری که فکر کنم خیلی عالی و رویایی هم هست و دارم از این منطقه دژ محمد علی خان بختیاری میگیرم تا بریم و برسیم به ماشین. دوستان، در راه برگشت از دژ محمد علی خان به این قبرستان قدیمی برخوردم. گورستان سنگ‌های شیرهای سنگی. ببینید این قبر سنگ‌ها واقعا قدیمیه و
تو ویدیوهای قبلی هم گفتم که بختیاریا سر قبر مردگانشون شیر سنگی میذاشتن. ببینید رو شیر سنگی هم حکاکی شده، سال وفاتشو، مشخصاتش محمد علی، نمیدونم چی، عکس شیر رو. جالبه. اما بقیه قبران به این شکله. ببینید براش با سنگ براش یه چیزی درست کردن. دوستان در حال رفتن به سمت دزفولم که با این صحنه واقعا زیبا مواجه شدم. ببینید عظمتو، اینجا کل دشت مشخصه. و اون رودی که اون وسط جاریه. دوستان من اومدم دزفول، اومدم تو تفریحگاه ساحلی دز. اینجا جای خوبیه، میخوام شب کمپ کنم و چادر بزنم بمونم. این وسایلمه. این روبرو هم رودخونه دزه، جای با خوبیه. زیر این آلاچیق میخوام وسایلمو پهن کردم چادر بزنم و بمونم. اینم منظره رودخانه دز که خود محلیا به این مکان تفریحی میگن علی کله. رودخونه دز، تفریحگاه ساحلی دز، یا به قول خود دزفولیا علی کله. جالب، اینجا مردم میان شبا ماهیگیری. رستوران هم اینجا ساختن به شکل زیگورات چوغازنبیل که الان البته بسته است. این سد تنظیمی روی رودخانه دزه. میخوام از اینجا برم چالکندی. چالکندی یه تفریح آبی باحاله. با قایق از پارک دولت سوار میشن رودخونه دز و میرن بالا به سمت سد دز و اونجا توی بالادست رودخونه دز و بعد از سد اونجا شنا میکنند و کمپینگ میکنند و اقامت میکنند. البته الان یکم زوده چون امروز 20 فروردین، این برای فصل تابستون خیلی خوبه، ولی الان باز هوا گرمه و چون من از اصفهان اومدم تصمیم گرفتم که بیام چالکندی و این تفریح باحال رو امتحان کنم. استخر روباز رودخانه دز، پارک علی کله. یه چیز جالب دیگه تو شهر دزفول، این بقایای آسیاب‌های سنگیه که مال خیلی سال پیشه، فکر کنم مال دوره ساسانیانه و تو جاهای مختلفی از رودخونه دز اینا وجود داره. یه تعدادش هم ببینید توی پارک علی کله است. اینا آسیاب‌های سنگی مال دوران ساسانیانه، نمیدونم مال کیه. اونم یه پل جدیده روی رودخانه دز. قایقی که باید سوارشیم. دوستان این کتا موقع جنگ محل اقامت اهالی بوده. یه دستکندهای داخل زمین
برای اینکه در امان بمونن از حمله عراقی ها. تعدادشون هم خیلی زیاد. اومدیم تو ساحل. اینجا میشه شیرجه زد به نظر؟ آره این برو بپر از اینجا، از ته قایق رد کن، برو سکو جلوی بیا. عجله نکن، عجله اصلا نکن، آروم. بچه آب خیلی سرده، آب یخه، ولی خب یه چند دقیقه که مونید عادت میکنید. اینا هم سکوهاییه که میان تابستون گردشگرها اینجا میمونن و تفریح و بازی و شنا و جت اسکی و میسم کمک این چیه؟ همین کمرش بره باز میکنی یا نه؟ بچه هم از دره چالکندی برگشتم، خیلی لذت بخش بود. اومدم اینجا یه استراحتی بکنم و بقیه مسیرم رو ادامه بدم. در ادامه سفرم از استان خوزستان خارج شدم و وارد استان لرستان شدم. الان تو شهرستان پل دخترم و این منظره بی‌نظیری که پشت سر من میبینید منظره دره خزینه شهرستان پل دختره. دره خزینه معروف به گرند کانیون ایران، یکی از لوکیشن‌های معروف دوست داشتنی طبیعت‌گرداست. دره خزینه یکی از دره‌های زیبا و شگفت‌انگیز استان لرستانه که در میانه‌های جاده پل دختر به اندیمشک و در همسایگی روستایی به همین نام قرار داره. این دره در اثر فرسایش طی میلیون‌ها سال به وجود اومده و رودخانه سیمره از میون اون عبور میکنه. قبلا یک پل معلق ساخته شده از چوب و کابل روی این دره وجود داشته. این پل به طول 112 متر و ارتفاع 85 متر بوده که در اون زمان بلندترین پل معلق ایران به حساب می اومده. متاسفانه در سال 1397 پل معلق دره خزینه توسط افرادی ناشناس تخریب شد. این پل در جریان مطالعات اولیه برای احداث سد کرخه روی این دره ساخته شده بود. به علت شباهت بسیار زیاد دره خزینه به گرند کانیون آمریکا، دره خزینه رو گرند کانیون ایران هم مینامند. در خزینه رو باش ودا کنیم، بریم به سمت آبشار آفرینه. دوستان در ادامه سفرم تو شهرستان پل دختر اومدم آبشار آفرینه. خوبی این آبشار اینه که پیش جاده است، یعنی شما اون ماشینا رو ببینید، ماشین اونجا داره رد میشه، ماشین رو میذاری و میای پیش آبشار. آبشار آفرینه یکی از آبشارهای معروف استان لرستان تو شهرستان پل دختر. آبشار آفرینه آبشاری عریض و پرآبه و در کنار روستای آفرینه در بخش معمولان از توابع شهرستان پل دختر در استان لرستان قرار داره. سرچشمه آبشار آفرینه در 38 کیلومتری جنوب خرم‌آباد قرار داره
و از تلاقی رودهای چشمک و آفرینه تشکیل میشه. آبشار آفرینه سرانجام به رودخانه کشکان میریزه. اینجا محیط روستای آفرینه است. همه جور پرنده‌ای دارن، بوقلمون و مرغ و اردک و دوستان الان در راه پل دختر به خرم‌آبادیم. الان 50 کیلومتری خرم‌آبادم که با این صحنه زیبا روبرو شدم. رودخونه کرخه. بذارین دوربین رو بچرخونم. رودخانه زیبای کرخه. این رودخونه میره استان خوزستان، میره شهر دسفول، میریزه به سد کرخه. ببینین چه طبیعتی.